هر قطعه از اینا 15 تن رو رد کردین. این دیگه میشه گفت یعنی یه رگه که تا حالا کسی دیگه این مناطق ما حداقل تو خراسان ندیدم رگه از 1 متر 1 متر و نیم دیگه تا حالا کسی بزرگتر دیده باشه. این رگه یه قولاسا رگه امران کوکستان. شکار امروز از اینجا آغاز میکنیم. کدوم سمت منطقه بریم بهتر خواهد بود. یا تصویر بگیر جلوتر. اینجا تصویر هستش، خاک بهتر است، رنگ خاک و اینا بهتره برای تاجی. یکی بالا بگیر، همین سمت بالا، این خاک هم خوبه. حالا این سمت پایین رو بگیر، خاک رنگ سرخ داره. اگر اینجا عقیقی تو این خاکای سرخ تشکیل بشه گلپرک داره و یک حالت کلسیت ناخالص وسط اینا تشکیل میشه. من تو فیلم قبلی هم گفتم عقیقای گلپرک داره قرمز وسط خاکای سرخن، یه ناخالصی دارن. چون اینجا ما محیط بهتری داریم برای کاوش، یه محیطی هست که خاک بهتری داره، به سمت محیط بهتر حرکت میکنیم. اینجا خاکش سرخ، نظر من اینه که اینجا گلپرک داره و خامی تو سنگا خواهد بود. از این سمت بریم که خاک بهتری داره و محیط رو کاوش میکنیم. حالا بریم سمت جلوتر ببینیم که چی پیش میاد، چه شکاری خواهد بود، چه سنگی خواهد داشت. احتمال از توی صخره ها، احتمال رگای صخره‌ای، کلا تو فیلم ها قبلی هم گفتم رگای صخره‌ای بالای کوه ها به بهترین شکل ممکن خودشون میرسن. در پایین ممکنه شما سنگ خام ببینید. دیگه اینجا سنگ هست، حالا این سنگ معلوم میشه که سنگ رگه است، ولی چه همین نزدیک این قرمزاست خامی داره وسط سنگ. بالای کوها معمولا به بهترین شکل ممکن خودشون میرسن که رسیدگی هستش که تاول خورده. حالا تاول زدن علتش چیه؟ اون مربوط به همون خاک منطقه است که تاول میزنه. اگر تاول شکلش حالت انگوری داشته باشه، اگر شکلای دیگه داشته باشه، اون سبک بلوربندی مربوط به خود یک نوع فلز است. مثلا یه نوع اکسید فلز تو منطقه است که همزمان با عقیق رشد کرده. حالا اینا دیگه اینجا که از عقیق دیگه مثلا از این سبک بلوربندی کلسیدونی هم کلسیت هستش. مصطفی پیدا کردن. نه اینجا دیگه عقیق حالا مثلا هستش. این یک دونه عقیق. نه این هم سلیمانی مصطفی پیدا کردن. این گلپرک ها رو میبینین، اینو از طرف خاکای سرخ میان. یه گلپرکی دارن. عقیق زرده. پاش نیاوردین؟ چرا؟ پاش که هست. صاحب کنم من توبره رو درستش کنم همون که بعدا دیگه. یک سوالی هم که بگیر پاسنی که شما که مثلا این منطقه بعد چی اون منطقه رو انتخاب کردید؟ نه تو خراسان، من تو فیلم های قبلی هم گفتم تو خراسان اکثر جاها رگاه تشکیل شدن. مناطق یکی شناخت رو مناطق داشته باشین، یکی هم که جستجو بکنین، یکی هم که اصلا خودتون در یک حد دیگه بعد از یک تجربه که شما چندین سال به دست میارین. خب اینم تو تجربه که معذرت آقا مصطفی چندین سال به دست میارین، کلا متوجه خواهید شد که یعنی کدوم خاکا مستعد عقیقن. تو خراسان بیشتر جاها هستش، جاهایی که مناطق آتشفشانی قدیم بودن و فلات ایران. این یه کمربندی هستش تا دره پنشیر افغانستان هم ادامه داره. از این طرف هم تا اردبیل و این مناطق هستش که یک کمربند هستش که بیشتر سنگای قیمتی تو همین کمربندن. حالا اگه مسیر رو نه اون سمت کلا خاکش بهتر شده برای، ولی رو صخره اگه سنگ باشه سنگای بزرگتری خواهد بود. این مسیر رو انتخاب کنید برای سنگ. اینم حالا آقا مصطفی انتخاب کردن، پیدا کردن یک سنگ سلیمانی قرمز هستش. اینا رو که نمیخوان بردارین دیگه چون خودمون سنگین میشیم. اگه موردی بود اونجا آقا مصطفی اینجا هنوز نارسی است، تو عقیقا هنوز نارسی است، یه خورده خامه هنوز. باید بریم محیطایی که خاک خیلی بهتر بشه، از این حالت سرخی کم بیاد بیرون. چیزی هست اونجا آقا مصطفی؟ آره این از دو سنگای زرده که من گفتم داخلشون مثلا چی تشکیل میشه. آقا مصطفی خب بلورا اینا داخلشون اکثرا بلور کوارتز تشکیل شده. نه اینم سنگشه که همینجا داخل زمین هستش. چون دیگه قصدمون جمع‌آوری سنگ نیست، دست نمیزنیم بهش دیگه. حالا این مناطق
آره رگای جاسپر رگای ببین آقا مصطفی این هم یه تیکه کوارتز، این جای خاکای قرمز در کوارتز هم این تیکه ها تشکیل میشه نینی و خصوصا این کوارتز ها معمولا وسط رگای قرمز و زرد تشکیل میشن. اگر وسط جای زرد تشکیل بشه یعنی احتمال آماتیس بودنشون زیاده که تو عقیقای تو جاسپرای زرد و قرمز هم مناطقی که اینا هستن هم سنگ آبی پیدا میشه هم کوارتزش رنگیه، چون مربوط به رنگی که مربوط به همون اکسید فلز تو اینا شرکت داره. مسیر بپرسم عمو جان هر سوالی باشه در حدی که خودمون مثلا در حد تجربه خودمون جواب میدیم. حالا این تجربه ممکنه به دردشون بخوره یه جایی. میگن که مناطق ما مثل مناطق کوهستانی شما سنگاش همون شکلیه، خاکش همون شکلیه، اما منطقه شما داره، منطقه ما هیچ سنگ نداره. خب چون ماده اولیه‌اش نبوده بیان اینجا ماده مثلا ما مشکل جایی نه اونجا یک چیز دیگه خواهد بود، یه سن و سن. بیان اینجا یه تیکه عقیق هستش که دیده میشم. خب این یه تیکه عقیقه. نه شما من گفتم برای اینکه یه چکش رو درست کنین آهن لازم دارین. این چکش بدون آهن که درست نخواهد شد. باز اگر آهن باشه چه آهنگرش نباشه نمیتونه چکش رو بسازه، کورش نباشه نمیشه چکش رو بسازه. باید ماده اولیه باشه اونجا شکل گرفته باشه. ماده اولیهش که سیلیس باشه نباشه چطور عقیق تشکیل بشه؟ نیست. عقیق اونجا تشکیل نشده. عقیق یک کمربند خاصی داشته تو ایران که بیشتر فلات ایران رو در بر گرفته تا سمت‌های شمال غربی ایران و دشت مرکزی ایران که به کرمان و یزد و اونجا میخوره این منطقه. ولی جای دیگه هم به صورت تکی یافت میشن تو رودخونه. اما نگاه کن این سنگ حدوداً 10 تن است. چه جاسپری یا مثل خون. بیار اینجا. این دیگه معلوم میشه از رگ سر قله جدا شده. معمولا تو سر قله ها همچین رگای تشکیل میشن. بیاین جلوتر هم. 10 تن هست بکنم. بله 10 تن هست. 10 تن رد. بیاین این طرف سنگو ببینید 10 تن هم رده. این اگر که یعنی وسطش سوراخی بود باید این سنگ شکسته بشه، چون این سنگ از اینجا نمیشه ببرین. این باید شکسته بشه که بیان اینجا. حالا یعنی الان از این سنگایی که تریلیا بار میزنن از اونا بزرگتره. نیا هم شجر قرمزه. آره اینا شجر دریا قرمزه. نیا بیان این سمت سنگ. بیان اینجا این تصویر رو نزدیکتر کنین. نیا کجای سنگ منظور منه؟ خب که تو این سنگای قرمز من گفتم اینا رو بشکنین وسطش چی داره. خب بیان اینجا عمو جان. آره این که داره این تیکه شجره یه تیکه سنگه. این الان پهنای رگش 1 متر 2 متر 2.5 متر. اینجا نه اینجا که زده نه این تاول شده. اگر این تاول نمیشد اولش کوارتز باشه داخلش بزنید داخلش معمولا خمره کوارتز در میاد. این سنگ آفتاب سوختگی داره یه خورده میبینین. هر جاش رو شما خیس کنین بگیر اینجا. خب حالا ببینید این سنگ از کجا اصلا جدا شده. این سنگ که خودش به خودش اینجا نبوده و بگیم توپی هستش که یک دونه سنگ باشه. نه این سنگ میتونه غلط خورده باشه از این راستی یا از این راستی. این کو مستعد نیست، این کو مستعد میشه. بیایم بریم جلوتر. این کو نمیتونه از این طرف افتاده باشه. بیاین اینجا عمو جان. این نمیتونه این کو مستعد باشه. آره اینا معلوم میشه که از این طرف افتاده. اصلا اینجا یک رگ خاکش فرق داره. این هم جاسپر زرد منظر است. بیاین این سمت که حالا بهتر است آقا مصطفی اینجا. این کلا یه تیکه است. اگه ما اینجا رو ادامه بدیم احتمال زیاد به این رگه برسیم. بیاین این جلوتر. آره تیکه ها اصلا این سمتو نشون میدن. بیاین اینجا هم یه تیکه دیگه است. دیگه این نمیتونه از اون طرف اومده باشه. 100% از این طرفه.
بیاین جلوتر. دیده میشه عمو جان؟ بله بله. خیلی خب پس برین جلوتر تا ببینید تیکه ها از کجا دارن میفتن. معمولا من گفتم تو فیلم ها قبلی هم هستش که بالای صخره ها این رگه ها به بیشترین قطر خودشون میرسن. اینقدر دیگه اینجا خورده ریزه هستش که معلوم میشه دیگه. حالا پیدا کردن رگه رو که گفتم خورده ریزه ها رو دنبال کنید. این یه خورده، حالا این که نمیشه گفت خورده ریزه سنگ 20 کیلو سنگه، ولی مثلا دیگه تیکه است. این چون تیکاش به صورت بزرگ شکسته. بیاین اینجا. این همون جاسپره که اینجا کوارتز زده. بیاین جلوتر همونجا. اینجا که گفتم این وسط یه سنگ، کنار این کوارتز ها معمولا شجر تشکیل میشن. عقیقشون هم کیفیت بالاتری داره. دیده میشه همونجا اینجا شبیه از شبق میفته روش. نه. خب حالا باید مسیر رو ادامه بدیم بریم اینجا. من جلوتر میرم که شما بتونیم بیاین. دیگه تو مسیر هستش. حالا اینا مثلا اینم یه تیکه است. این تیکه خودش 200 کیلو سنگه. خب بیاین اینجا. آقا مصطفی این تیکه سنگ جاسپر شجر منظر است. بیاین اینجا. 1 متر، 2 متر، 3 متر، 3 متر و نیم. اینم بیاین اینجا عمو جان. قطعات رو نگاه کن. هر قطعه حدود 10 تن رو رد کرده اینا. بیاین جلوتر که سنگا آفتاب سوختگی دارن آقا مصطفی. شکار بزرگترین بیاین اینجا حالا ببینین. جاسپر اولاساترینشه. آره خیلی یعنی رگه دیگه به حد اعلاش رسیده. یکی امالت روش شجر. اینا رو آفتاب سوختگی هم مربوط به آفتاب. اینم یه تیکه است. اینم یه تیکه است. معمولا آره اونم یه تیکه. بزرگه من. آقا مصطفی این از این طرف اگر که تصویر رو بگیرین این قطعه سنگ یعنی 20-25 تن وزنشه. من این قطعه رو ندیده بودم اول که زیر خیلی بزرگه. نه اینجا که آقا مصطفی بیان اینجا. این ادموناست. اینایی که آره این سوراخ داره. نه یک دونه کپ ببینم داخلشو. ببین اگه ادامه داشت اینا آقا مصطفی اگه پوت می بود، خب اگه پوت باشه که اینو بشکنیم بیان اینجا تاول زده. این سنگ درس کرده، یعنی جایی داره که آب بهش نفوذ میکنه. احتمال خمره بودن وسطی سنگ زیاده، چون جاسپرش هم زرد رنگه. بیشتر شک من به اینه که جاسپرش زرد رنگه. جان بفرمام. که سنگ بی بزرگی جاسپر که پیدا کردیم گفتم برای چی استخراج نمی‌کنی سنگ‌های بی بزرگی رو؟ اینا رو کی میتونه اینجا اصلا جاده ای نیست و بعد اینا رو کی میتونه ببره اصلا؟ خبر ندارم چقدر ما از جاده دوریم، چقدر راه اومدیم. ما الان حدوداً چند کیلومتر جاده دوریم؟ 5 کیلومتر که رد کردیم. ما مثلا 5 کیلومتر جاده دوریم. اینا باید جاده سازی بشه. بعد موارد استفاده شو هنوز کسی به ما نگفته که مثلا این رو کدوم دستگاه خواهد تونست تو ایران ببره. 5 کیلومتر هم تو کوه و دره. همش تو کوه دره است. صافی نبوده. این تجهیزاتی میخواد که سنگو همینجا لاقل بتونه یک تیکش کنه. اگه پود بهش بزنی تا شب بهش پود بزنی نمیتونی 10 کیلو 20 کیلو ازش سنگ در بیاری. بیاین اینجا. آقا مصطفی نه این تیکاش که جدا میشن اینا اگر بعداً ادامه رگه رو بدید اینا به شجر دریای خیلی خوب میرسن. تصویر دیده میشه. اینجا رو بگیرم اونجا. کیفیت سنگ جاسپرش اصلا منظره هم اصلا حالا بیشتر جاش منظره شده. ما خواهم رگش رو پیدا کنیم که این رگه از کجا داره این سنگ ها میرزه. دیگه تو فیلم ها قبلی گفتم نمیخوام دیگه در موردش زیاد توضیح بدم که این سنگ ریزا رو دنبال کنید. بیاین اینجا عمو جان. بیاین اینجا. تو بعضی جاها وسط همینا شجر تشکیل شده، یعنی شجره. بیاین حالا اینجا هم تاول زده. بیاین ببینید هم تاول زده هم شجر تشکیل شده وسط اینو. دیده میشه؟ چون ماده اولیه‌شون تقریبا شبیه به همن جاسپر و عقیق. معمولا عقیق و جاسپر کنار هم دیگه شکل میگیرن، تفاوت چندانی ندارن. حالا بیان رگه رو ببینین عمو.
این قطر رگه است. نگاه اینجا شو. این قطر رگه سنگ از اینجا نگاه کن، اون پوته خارم نگاه کن. 3 متر که رد کرد آقا مصطفی. خیلی اینجا این قسمت رو یک آب بزن که ببینن، چون روش آفتاب سوخته. اینا همه آفتاب سوختگی داره، میشونه از یک جای دیگه یه تیکه اگر بتونیم بشکنیم از این سنگ خیلی خوب خواهد بود. بیان اینجا که یه تیکه بدنم آقا مصطفی. اینا پتک میخواد. بیان جلو. تصویر رو گرفتید؟ قطر رگه رو داشته باشم. اینه کلنگ در مورد 40 سانته نگاه کنید. ده تا 40 سانت بکنم هستش. خیلی قطر اونجا دیگه بهترین کیفیت رو گرفتنی ها. هنوز بالا رو میبینین همون که مثل خون شده دیگه رنگش. کل این یه بعضی چیزا، بعضی مطالب که مثلا من گفتم تجربی، چون خودم 10 سال که بیشتره 15 سال شده تو کار سنگم، یعنی جایی ندیدم که رگه پایین 10 سان باشه و بالا برسه به 1 سان. همین بیشتر اوقات دیدم رگه اگر پایین 10 سانت بالا رسیده به 1 متر. تو مناطق خراسان که من جستجو کردم اکثر رگه‌های صخره‌ای اینطوری هستند. تجربه من میگه که رگه‌های صخره‌ای بالای قله به بعد اعلای خودشون و به کیفیت بهتری میرسن. پایین ممکنه سنگ خام باشه ولی بالا سنگش رسیده و تاول زده و خوبم هستش. ممکنه حتی کوارتز هم وسط اینا شکل گرفته باشه که آقا مصطفی به نظر شما هر قطعه از اینا چقدره؟ هر قطعه حداقل 15 تن بیشتره. خیلی 15 تن هم بیشتره. هر قطعه از اینا 15 تن رو رد کردین. این دیگه میشه گفت یعنی یه رگه که تا حالا کسی دیگه به این مناطق ما حداقل تو خراسان ندیدم رگه از 1 متر 1 متر و نیم دیگه تا حالا کسی بزرگتر دیده باشه. این رگه قولاسا، رگه قولاسا. از الان 3 متر هم کی بره. امیدوارم دوستان از شکار امروز چند متر همه شجر باید باشه. همه شجر و منظره. امیدوارم دوستان از شکار امروز آقا مصطفی با این شکار قولاسا راضی باشن و لذت ببرن از شکار امروز. کنار